چونکه این یک پروبلمی اکتوالی است حالی حاضر در وطن ما. میروی اول یک فوتبالت میکنن، اخلت میدارد به سرت. آدم دزدی در روز روشن میگه یک چیزی مقرری شده است به آدمان ما. دیگر جوانان میترسند از اینکه ما هم جراحت میبرداریم، ما هم هلاک میشویم، برای همین نمیروند به خدمت. سلام دوستان عزیز، امروز من میخواهم با شما درباره ابولاوا صحبت کنم، چون که این یک پروبلمی اکتوالی است حالی حاضر در وطن ما. چطوره که ما هر روز در رسانه‌های اجتماعی میبینیم نوارهای پهن میشوند که جوانان را غیر قانونی بازداری و ماشین‌های بی رقم قید دولتی سوار میکنند و میبرند. و این انیق است که ابولاوا است. کار اینها یکمش این که غیر قانونی است و باز کار اینها را من آدم دزدی در روز روشن میگم، چون که در روز روشن جوان را میدزدند و با ماشین بی رقم قید دولتی سوار کرده میبرند. و این یک چیزی مقرری شده است به آدمان ما، به همون ساکنان پایتخت. مثال بگیم اگر که یک ژورنالیستی را که ابولاوا کردن و اون ژورنالیست داد میزد که مردم کمک کنید و مردم ما پروا ندارند. این یک چیزی مقرری شده است با آنها. ممکن که این یک آدم دزدی باشد، ممکن که یک آدم دزدی شود که و داد زند یک پسر که مردم کمک کنید و آنها چیزی مقرری است برادر، رو خدمت کنید. ممکن خدمت نباشد. هر جوان باید قرض شهروندی خود را اجرا کند، ولیکن نه با این طرز. دعوتنامه روان کنند، وقتی که جوان حاضر نشد بعد او را میتوانند که به جوابگری هم بکشند و باز به خدمت حربیش ببرند. ولی به این طرز این غیر قانونی است. و باز یک پروبلم دیگری هست که در وطن ما خدمت حربی خیلی هم مشکل شده است، خیلی هم پروبلم های زیاده دارد. جوانانی که به خدمت حربی می روند و می بیان از آنها میپرسی که چه خیلی خدمت حربی چه خیلی بود؟ میپرسم خیلی هم خوب. میروی اول یک فوتبالت میکنن، اخلت میدارد به سرت. همین فوتبال کنی ها است که هر سال 10 نفر سربازان ما در خدمت هلاک میشوند و باز با جراحت های جسمانی به خانهشان برمیگردند بعد خدمت. و برای همین دیگر جوانان میترسند از اینکه ما هم جراحت میبرداریم، ما هم هلاک میشویم، برای همین نمیروند به خدمت. اگر که سطح خدمت خوب باشد، جوانان را نزنند در آنجا، خوب مناسبت کنند با آنها، همه جوانان با خواهش خود به خدمت میروند به یگان ابولاوا.